درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش رو که نوشته باربارا آن برنر هست رو براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. بازسازی اعضای لایه کلیشه‌ای کتری. برای جداسازی کالبد هفتم هر یک از اعضای بدن، دستان شفاگر با جرقه‌ای نیرومند و انفجاری مهیب به کار می‌افتد. سپس این عضو، کالبد هفتم، عضو مربوطه بر فراز بدن شناور می‌گردد و به وسیله حرکات سریع انگشتان دست پالایش و بازسازی می شود. انگشتان با حرکاتی سریع به وسیله ریسمانی به رنگ طلایی سفید شبکه آبی رنگ اتری را به کالبد هفتم می بافند. پیش از جاسازی مجدد عضو مزبور در کالبد، جای خالی آن در درون بدن به وسیله نور پاک و ضد عفونی می گردد. با اتمام این عمل، عضو مربوط به سهولت در جای خود قرار می گیرد. می توان گفت به درون بدن مکیده می شود. سپس در جای خود دوخته می شود و به وسیله تابش پرتو آبی رنگ از انرژی سرشار می گردد. در این هنگام معمولاً شبکه‌ای از نور سفید که مانند کتان به نظر می رسد بر روی محل جراحی قرار داده می شود. این پوشش همچون نوعی بی‌حس کننده به عنوان مسکن عمل می کند. آنگاه پانسمانی از انرژی زرین به منظور حفاظت بر روی موضع مزبور قرار می گیرد. مثال هایی از این نوع جراحی در شکل های 2216 و 2217 به تصویر کشیده شدند. روزی یکی از بیمارانم که غده‌ای در سینه داشت به وسیله تلفن با من تماس گرفت. پزشکان نتوانسته بودند تشخیص دهند که این برآمدگی نوعی عفونت است یا تومور. آنان تلاش کردند تا محتویات آن را تخلیه کنند، ولی موفق نشدند. بنابراین تصمیم به عمل جراحی گرفتند. هنگامی که به وسیله تلفن با او صحبت می‌کردم، بلافاصله تصویری ذهنی از یک برآمدگی قرمز تیره در سینه چپ او دریافت کردم. علاوه بر این، لکه‌های سیاهی را در حاله او مشاهده کردم که تا زیر بغل، یعنی محل گره‌های لنفاوی، گسترده بودند. برای حصول اطمینان از صحت تصویر از او پرسیدم که آیا محل برآمدگی سمت چپ نوک پستان چپ بود. پاسخ مثبت بود. بنابراین در ادامه به او اطمینان دادم که آن برآمدگی سرطان نیست و نوعی عفونت است. دلیل این تشخیص رنگ قرمز تیره بود که نشانه عفونت است. علاوه بر این صدای راهنمایان را می شنیدم که تشخیص مرا تایید می کردند. از سوی دیگر رنگ گره‌های لنفاوی کاملا سیاه بود و این موجب نگرانی من بود. به او گفتم که علت بیماری برآمدگی نوک سینه نبود، بلکه گره‌های لنفاوی مسبب اصلی مشکل بودند و افزودم که سراسر بدن به خصوص دستگاه لنفاوی او محتاج پالایش است. چند روز بعد پزشکان عفونت سینه را خارج کردند. آنان چنین تشخیص دادند که انسداد گره‌های لنفاوی موجب بروز عفونت ماستیستیس شده بود. 3 روز پس از جراحی که او برای شفا به نزد من آمد، دستگاه لنفاویش کاملا مسدود بود و انسدادهای عمده‌ای سرتاسر سیستم لنفاوی او را پوشانده بود. این انسدادها به شکل لکه‌هایی به رنگ سبز تیره در هر دو کفل و سمت چپ شکم خودنمایی می‌کردند. رنگ کلی حاله او به خاکستری گرایش داشت. ناحیه قرمز تیره در پستان چپ تقریباً محو شده بود و
جای خود را به لکه‌ای قرمز روشن که محل زخم جراحی بود داده بود. پس از انجام پالایش معمول در کالبدهای تحتانی، راهنمایان دستگاه لنفاوی او را به طور کامل خارج کردند و پس از پالایش به شیوهی که قبلا تشریح شد، شکل 2216 در جای خود قرار دادند. انرژی سراسر بدن او تجدید شد و تحت تابش پرتو آبی رنگ و پس از آن طلایی قرار گرفت. در نتیجه دستگاه لنفاوی بیمار شفافیت و درخشش اولیه خود را به دست آورد. لکه قرمز نیز ناپدید شد. در شکل 2216 راهنمایان را می‌بینیم که به واسطه شفاگر در حال پالایش دستگاه لنفاوی هستند. در حین جراحی بر روی کالبد کلیشه‌ای بیمار، راهنمایان در بالای سر او حضور دارند و موجبات خروج بیمار از جسمش را فراهم کردند. ب. بازسازی چاکراها در کالبد کلیشه‌ای کتری. در بازسازی چاکراها نیز اقداماتی مشابه صورت می‌گیرد، ولی چاکراها تحت هیچ شرایطی از بدن جدا نمی‌شوند. چاکراها از چند طریق عمده آسیب می‌بینند: پارگی یا باز شدن، آسیب پرده محافظ مدخل چاکرا، کند شدن حرکت دورانی یکی از مخروطهای چاکرا یا راکد شدن آن، جابجا شدن ریشه چاکرا که طی آن نوک مخروط چاکرا از کانون خود جدا می شود، یا بیرون آمدن یکی از مخروطها که مانند فنری از جا جهیده به نظر می رسد، جابجایی کامل چاکرا که سبب از بین رفتن آن می گردد، یا آسیب دیدگی بخش کوچکی از آن، مثلا در مورد مری و بیماری فتق مری یا یکی از مخروطهای چاکرای شبکه خورشیدی مانند فنری از جای خود بیرون آمده بود. در درمان این مورد باید مخروط فوق را سر جای خود قرار داد و دوخت. سپس باید پرده محافظ را بازسازی کرد و برای اینکه چاکرا فرصت یابد تا خود را ترمیم کند، باید دهانه آن را با پوششی مستور کرد. تمام این اعمال با هدایت راهنمایان توسط دستان شفاگر و به وسیله انبار شفابخش انجام می شوند. در طی عمل دستان شفاگر به طور خودکار به حرکت در می آیند. اینک مجدداً به سراغ مری می رویم. او از جسم خود خارج شده و تحت مراقبت آموزگاران معنویش در هوشیاری کامل به سر می برد. اینک که درمان لایه 5 به اتمام رسیده، می توانید پارگی موجود در لایه 7 را مشاهده کنید. برای آغاز کار می دانید که باید آگاهی خود را تا سطح کالبد 7 ارتقا بخشید. این عمل به وسیله افزایش سرعت تنفس سایشی از راه بینی میسر می گردد. در حالی که سرعت تنفستان افزایش می یابد، حتی الامکان برای ارتقاء آگاهی خود ذهنتان را متمرکز کنید. از حجم زیاد انرژی دریافتی خود که در اثر تنفس سایشی جذب می کنید نهراسید، زیرا تمام آن را در جریان شفا مصرف خواهید کرد. با ارتقا به سطح کالبد برتر، ذهن برتر را تجربه می کنید. در این وضعیت تمام هستی مطلق و بی‌نقص به نظر می آید. اندکی بعد نوری زرین از سر انگشتانتان می تابد و راهنمایان از طریق کالبد 7 شما با بیمار ارتباط برقرار می کنند. شکل 2217. دستانتان تقریباً در حالت بی ارادگی بر فراز چاکرای 3 مری قرار می گیرد. نور زرین را مشاهده می کنید که مخروط کوچک چاکرای 3 را می دوزد. انگشتان با سرعتی فوق‌العاده حرکت می کنند. ریسمان‌های زرین هزاران بار سریعتر از این حرکت می کنند. نور زرین مخروط کوچک را با فشار در جای خود قرار می دهد. حجم انرژی جاری از شما باور کردنی نیست و شما تردید دارید که بدنتان این حجم عظیم را تحمل کند، در حالی که سپر محافظ در حال
بازسازی است. به تنفس ادامه دهید. در این شرایط شما نمی‌دانید که آیا مری به این وقایع توجه دارد یا اصولاً مایل است از آنچه می‌گذرد مطلع باشد یا نه. اما نمی‌توانید سخنی بگویید، برای اینکه با تمام وجود در حالت تمرکز باقی بمانید تلاش زیادی صرف می‌کنید. در نهایت کار پایان می‌یابد و چاکرا در وضعیت طبیعی خود مستقر می‌گردد. اینک سرعت تنفس شما کاهش می‌یابد و از تمام کار خوشنود می‌شوید. شاید دستانتان درد کند، ولی احساس فوق‌العاده‌ای بر شما مستولی است. چاکراهای فوقانی را با ملایمت بسیار پالایش کنید و در بالای میز ماساژ قرار گیرید. دستانتان را در دو طرف سر مری قرار دهید. به آرامی انرژی را به درون شقیقه های او بفرستید تا هر گونه عدم تعادل بین دو سمت چپ و راست حوزه از بین برود. اکنون که لایه های پنجم و هفتم بازسازی شده اند و می توانند شکل خاص حاله را حفظ کنند، زمان آن فرا رسیده که به واسطه عشق کالبد ششم را از انرژی سرشار کنید. 6. درمان کالبد آسمانی، لایه ششم. برای درمان سطح ششم ابتدا از مجرای چاکرای قلب، چشم سوم و تاج وارد عمل شوید. دستانتان را به حالت پیاله که قبلا تشریح شد بر فراز چاکرای چشم سوم بیمار نگاه دارید. کف دستان باید رو به پایین باشد. برای دسترسی به نور ارتعاشات خود را افزایش دهید و اجازه دهید نور به کانون مغز بیمار جاری شود. شکل 22-18. در سطوح روانی با برترین ابعاد معنوی که میشناسید ارتباط برقرار کنید. برای این کار ابتدا از طریق چاکرای قلب با عشق کیهانی پیوند حاصل کنید و سپس برای دریافت نور خود را به آن آگاهی برتر متصل نمایید. انجام دادن این عمل از طریق قلب و تأمل برای ورود به اقلیم عشق کیهانی بسیار مهم است. پس از این مرحله باید به سراغ چاکرای تاج رفت. اگر این ترتیب رعایت نگردد، فرایند شفا به عملی ذهنی مبدل خواهد شد. این روند باید با عشقی عمیق به یکایک جوارح بیمار یعنی مری همراه باشد. وصل به آگاهی مسیحا یا عشق کیهانی مستلزم برقراری پیوند قلبی عمیقی با بیمار و پذیرش کامل و داشتن اشتیاقی وافر برای تندرستی و بقای اوست. این ضیافتی است در بزرگداشت عشق به بقای بیمار. منظور من ورود به این وضعیت است، نه تصور و تجسم آن. با حفظ این موقعیت کوشش کنید تا به نور و برترین و وسیع‌ترین ابعاد معنوی ممکن دست یابید. برای بالا بردن ارتعاشات می توانید از هر دو روش فعال و منفعل بهره گیرید. ابتدا تمام تلاش خود را برای افزایش ارتعاشات به کار گیرید. این کار از طریق تنفس، سایش هوا در ناحیه گلو، تمرکز بر نور و پرواز به سوی آن به وسیله چشم درون میسر می گردد. در عالم درون چنین به نظر می رسد که به جانب بالا و نوری خیره می شوید و خود را به آن می رسانید. هرچه بالاتر می روید سبکتر می شوید و پیوندتان با جسم کمتر می شود. هرچه بیشتر خود را در محاصره امنیت و عشق کیهانی قرار دهید و بگذارید این کیفیات در شما نفوذ کنند، سپس ابعاد ذهنتان گسترش می‌یابد و خواهید توانست مفاهیمی را درک کنید که در شرایط معمولی قادر به ادراک آنها نبوده اید. در این وضعیت قادر به پذیرش واقعیات بیشتری هستید و القاء مفاهیم مختلف توسط راهنمایان به شما ساده تر می شود، زیرا اینک در بند تعصبات پیشین در باب طبیعت و هستی نیستید. می توان گفت در این شرایط
تعدادی از موانع ذهنی شما از میان رفتند. برداشتن هر گام به سوی نور رهایی بیشتری را به همراه دارد. پس از سالها تمرین و تلاش، مجرای انرژی ها و مفاهیم هرچه برتر خواهید بود. اینک که تا حدی معین آگاهی خود را ارتقا بخشیده اید، توقف کنید و به نور سفیدی که ارتعاشات حوزه خود را با آن هماهنگ کرده اید اجازه دهید به حوزه انرژی شما وارد شود. این نور از حاله شما به حاله بیمار جاری می شود. پس از جاری شدن نور سفید به بخش مرکزی مغز بیمار و رسیدن ارتعاشات آن ناحیه به حد فرکانس نور، ارتعاشات خود را تا سطح بعدی افزایش دهید. وقتی که بیمار نیز به آن سطح رسید، به سطح بعدی روید. در این روند گام به گام بخش مرکزی مغز بیمار منور خواهد شد. حوزه بیمار از نوری زرین و سفید شیری پر می شود. گاهی بیمار در طی درمان تصاویری معنوی را می بیند یا حتی به خواب می رود. از نظر من مفهوم خوابیدن در این مرحله این است که بیمار هنوز برای یادآوری تجربه در بازگشت به وضعیت معمولی آگاهی ظرفیت کافی را کسب نکرده است. روزی این ظرفیت در او ایجاد خواهد شد و آنچه در اینجا بر او می‌گذرد در این امر تأثیر خواهد گذارد. از آنجا که این شیوه ارتباطی بسیار قدرتمند است، هنگام اتمام کار و ورود به مرحله بعدی برای قطع ارتباط با چاکرای ششم باید دستان خود را به آرامی تکان دهید. معمولاً پس از منور ساختن منطقه تالاموس در مغز و انباشتن حاله با نور سفید، اگر فرصتی باشد اندکی به طور مستقیم به سطوح بیرونی حاله میپردازم. غالباً به وسیله حرکت دادن دست در امتداد بالا و تکان دادن سر انگشتان، پرتوهای نور را از کالبد آسمانی به طرف بیرون شانه میزنم، شبیه به فرو بردن دستان در موی سر و بیرون کشیدن آنها. کف دست باید به طرف بیرون باشد. برای این کار دست خود را در نزدیکی کاسه سر قرار دهید و آن را عمود بر بدن بیرون بکشید. گویی می‌خواهید حاله را بالا بکشید. این حرکت موجب سبکبالی بیمار می شود و به واسطه افزایش و گسترش نور کالبد آسمانی را بهبود می بخشد. اگر فرصتی باقی بود این روش را بیازمایید. مری حتما لذت خواهد برد. 7. مهرموم لایه کلیشه‌ای کتری. پس از تنویر لایه آسمانی و گسترش یافتن آن به لایه کتری میپردازیم که همان شکل تخم مرغی است که ظاهراً حفاظت از حاله را به عهده دارد. من با حرکت دادن دستهایم بر روی سطح خارجی این لایه آن را هموار و تقویت می نمایم. شکل این لایه ممکن است در اطراف پاها بیش از حد باریک یا در برخی از نواحی بیش از حد پهن باشد یا شاید نوارهای برجسته یا فرو رفته‌ای در اطراف آن مشاهده گردد. برخی از این نوارها به زندگی‌های پیشین مربوط هستند که در این مورد در فصل 24 بحث خواهد شد. شاید در برخی از نواحی نازک باشد یا حتی دارای ترک یا حفره‌ای باشد. تمام این معایب میباید رفع شوند و به طور کلی این لایه باید دارای پوسته‌ای متناسب و مستحکم و شکلی تخم مرغی باشد. این کار را با ترفندی ساده انجام می‌دهم. چنانچه بخشی دارای برجستگی باشد آن را صاف و هموار می‌کنم، یا اگر تیره باشد نور را به درونش هدایت می‌کنم. اگر محتاج تحکیم و تقویت باشد به آن انرژی می‌دهم. سطوح بیرونی حاله به سهولت تغییر شکل می‌دهند و به خوبی قابل کنترل هستند. بنابراین این مرحله از درمان وقت زیادی نمی‌گیرد. برای تکمیل درمان در سطح هفتم حاله بالای سر بیمار می‌نشینم و دستانم را به یکدیگر می‌چسبانم و آنها را تا سرحد کالبد تخم مرغی، یعنی به فاصله 80 سانتی متری سر بیمار بالا می‌آورم.
سپس با حرکت دست راست به جانب راست و حرکت دست چپ به سمت چپ بدن بیمار دور بدن او را دست می کشم. بدین وسیله کمانی از دستانم خارج می شود که از بالای سر بیمار به سوی پای او حرکت می کند و سرتاسر لایه هفتم را تقویت می کند. با حرکت آرام و دایره وار دستانم دایره‌ای از نور زرین به دور بدن بیمار کشیده می شود و لایه محافظ تخم مرغی هاله را استحکام می بخشد. اینک برای تقویت و استحکام کالبد هفتم مری و ترسیم سپری محافظ به دور او دستان خود را بالای بدن او قرار دهید. در این حال بالای سر او نشسته اید. شکل 22-19. فاصله لایه هفتم از پوست بدن بین 80 الی 100 سانتی متر است. اگر قادر به دیدن این لایه نیستید، آن را لمس کنید. هنگامی که دستانتان با این لایه تماس می‌یابد، فشار مختصری را احساس می‌کنید. کف دستان خود را روبروی پایین گرفته آنها را به شکل پیاله درآورید و مماس با سطح خارجی هاله مری نگاه دارید. جهت تثبیت درجه انرژی و آگاهی خود در سطح هفتم، تنفس سایشی ضروری است. اینک نور زرین را از دستان خود ساطع کنید. قوسی از انرژی سرتاپای بدن مری را می پوشاند. کمان مذکور را بی حرکت نگاه دارید و با باز کردن دستانتان از یکدیگر به قصد دور زدن بدن مری فاصله آنها را از یکدیگر افزایش دهید. دست چپ به چپ و راست به جهت راست کمان میزند. برای به وجود آوردن پوششی تخم مرغی دایره را در اطراف بدن او کامل کنید. پس از انجام این حرکت من با حرکاتی ناگهانی اما ملایم دستانم پیوند حاله خود و بیمار را قطع می کنم و در سمت راست او قرار می گیرم. سپس مجدداً از خارج لایه هفتم را لمس می کنم. پیش از این مرحله در حال شفاگری به سیستم انرژی بیمار متصل بودم، ولی اکنون با گسستن آن رابطه بخشی از حوزه انرژی او نیستم. در اینجا دستانم را به آرامی بر سطح خارجی پوسته تخم مرغی لایه هفتم قرار می دهم. بدون کلمه ای احترام خود را نثار بیمار می کنم و نیروی شفابخش درونی او را به او باز می گردانم. بدین وسیله هویت او و قدرت آفرینش تندرستی و تعادل در زندگی را در او می ستایم و سهم ناچیز خود را در یادآوری این هویت به او مورد تقدیر قرار می دهم. در اینجا مجدداً ارتباط خود را با حوزه او قطع کرده می نشینم و به آگاهی معمول روزمره باز می گردم. هنگامی که به شفای سطح هفتم می پردازم، مجدداً دارای آگاهی فوق‌العاده‌ای هستم. برای این کار مانند دستکشی که به دست می کنیم به درون بدن خود سر می خورم. برای جایگزین شدن در یکایک اعضای بدنم تمرکز می کنم. تولد، حیات، هویت و رسالت خود را مورد قدردانی قرار می دهم. در این هنگام انرژی شفابخش مورد نیاز خود را به درون خیش راه می دهم. این عمل موجب می گردد که شفاگر بیمار خود را رها کند و تمام طول هفته خاطره و انرژی او را با خود حمل نکند. شفاگر با ارج نهادن به خویش حرفه شفاگری را با زندگی خصوصی خود تلفیق می کند. این امر همیشه به خودی خود رخ نمی دهد، زیرا شفاگر در طی درمان بیمار در وضعیت برتری از آگاهی و هوشیاری به سر میبرد و گاهی چنین مینماید که آن انسان والایی که به درمان بیماران اشتغال دارد فرد دیگری است. بیشتر شفاگرانی که من میشناسم زندگی دشواری داشتند و به جای اینکه بر مبنای تجربیات در مورد خویش قضاوت کنند، باید به خود ارج نهند. به اعتقاد من آموختن عشق و همدردی جزئی از تعالیم شفاگری است. اینک عمل فوق را در مورد مری انجام دهید. در پهلوی راست او قرار گیرید و با ملایمت لایه هفتم حاله او را از خارج لمس کنید. او را تقدیر کنید و
نیروی شفابخش درونش را به جانب او بفرستید. سپس در گوشه‌ای دور از بیمار بنشینید. در همان اتاق به کالبد خود بازگردید و خود و هدفتان را ستایش کنید. معمولاً بیمار پس از شفا مدتی بیرمق است و نیاز به استراحت دارد. این فرصت خوبی است که بنشینید و وقایع درمان را در دفتری ثبت کنید. اگر بیمار تحت عمل جراحی لایه 7 قرار گرفته است، دستور اکید من به بیمار پرهیز از ورزش در طی 3 روز آینده است و از او می‌خواهم استراحت کند و به تغذیه خود اهمیت دهد. پس از استراحتی مختصر از مری بخواهید مدتی در حاشیه تخت بنشیند و سپس برخیزد. ممکن است هنوز گیج باشد. او در مورد کاری که انجام داده اید کنجکاو است. در اینجا باید از ارجاع او به طرز تفکر خطی پرهیز کنید، زیرا این عمل موجب محو شدن هوشیاری فوق‌العاده او می‌گردد. به اندازه‌ای که او راضی شود به اختصار آنچه را که انجام داده اید برایش توضیح دهید، اما مراقب باشید توضیحات شما مزاحم استراحت و راحتی او نگردد. در طی شفا احتمالاً از سایر نیازهای او نیز مطلع شده اید. اگر چنین است، مطلب را با وی در میان گذارید و در صورت لزوم به او توصیه کنید که هفته آینده به نزدتان بازگردد. در این لحظه شما مراحل شفاگری را به طور کامل به اتمام رساندید. اینک احساس خرسندی و خوشنودی فوق‌العاده‌ای دارید. 1 لیوان آب زلال و گوارا برای خود و مری بریزید. شکل 22-20 حاله مری را پس از درمان نشان می‌دهد. آن را با حاله او پیش از شفا یعنی شکل 22-4 مقایسه کنید. آنچه که گذشت خلاصه‌ای فهرستوار از شفایی بنیادین و همه جانبه بود. گاهی در نخستین مرحله شفا یعنی پالایش و تصفیه کالبدهای تحتانی پیش از پرداختن به کالبد کلیشه‌ای ممکن است راهنمایان بیمار که به همراه او در جلسه حضور یافتند کلماتی را به زبان آورند و وضعیت بیمار را تشریح کنند. ممکن است بیمار پرسش‌هایی داشته باشد و آنان پاسخ دهند، اما هنگامی که من به کالبد کلیشه‌ای می‌پردازم دیگر نمی‌توانم به هر دو کار رسیدگی کنم. به نظر می‌رسد که انرژی دادن به لایه کلیشه‌ای و تمرکز شدید برای این کار قسمت اعظم ذهن من و ظرفیت مغزی مرا اشغال می‌کند. بیمار نیز در چنین شرایطی بیشتر ترجیح می‌دهد در آرامش عمیق به سر ببرد و صحبت کردن این وضعیت را برهم می‌زند. من به طور مستمر تعالیم جدیدی را از آموزگاران معنوی می‌آموزم. معمولاً پس از آموزش کامل مرحله‌ای از درمان، آنان مرا به مرحله بعدی منتقل می‌کنند. گاهی گروهی جدید از آنان عهدهدار آموزش من می‌گردند. 8. درمان کالبدهای فلکی حاله، لایه‌های 8 و 9. اخیراً 2 کالبد دیگر را نیز فراسوی کالبد کلیشه‌ای زرین کشف کردم. این لایه‌ها ظاهراً طبیعتی بلورین دارند و از ارتعاشات بالا و ظریفی تشکیل شده‌اند. به تعبیری از کالبد 7 به پایین همه چیز در خدمت هدایت و حمایت ما در طول زندگی است. این شامل پیوندهای زندگی‌های گذشته نیز می‌گردد. این پیوندها در لایه کتری قرار دارند و نشانگر درس‌های نهفته در کارماهایی هستند که ما برای آموختن و تجربه آن به دنیا می‌آییم. ولی لایه‌های 8 و 9 که در سطح فلکی قرار دارند فراسوی اینها هستند. آنها به اقالیمی فراسوی این جهان تعلق دارند. ما ارواحی هستیم که متولد می‌شویم و در روند تکاملی خود به سوی خداوند به تدریج کامل می‌شویم. تمام جزئیاتی که به زندگی حاضر مربوط هستند در 7 لایه تحتانی حوزه انرژی بایگانی می‌شوند. علاوه بر این تمام تجربیات احتمالی که هنگام طرح این زندگی در نظر داشتیم نیز در همین لایه موجودند. از سوی دیگر ما مستمراً تجربیات جدیدی را خلق می‌کنیم. از آنجا که ما صاحب اراده آزاد یا
اختیار هستیم همیشه تجربه کردن تمام احوالات موجود در حاله خود را بر نمی‌گزینیم. دیگران نیز صاحب اختیارند. بنابراین احتمال انجام واقعه یا تجربه‌ای فرایندی بسیار پیچیده است. به عبارت دیگر، تجربیات احتمالی بسیار کثیرتر از تجربیات قطعی هستند. تمام این تجربیات احتمالی یا وقایع ممکن در حوزه انرژی ذخیره می شوند. تمام این وقایع برای آموختن دروسی برگزیده و طراحی شده‌اند که خود روح انتخاب کرده است. گاهی وقایع احتمالی دیگر متضمن رشد روح نیستند و لازم است از حوزه جدا شوند. این عمل از سطح هشتم حاله صورت می‌پذیرد. در این عمل چنین می‌نماید که شفاگر به فراسوی ابعاد زندگی بازتاب یافته و با دست بردن در 7 لایه تحتانی تجربیات و وقایع محتمل ناخواستنی را با ابزاری از حوزه جدا می‌کند. من این وسیله را غلاف لایه هشتم می‌نامم. الف، غلاف لایه هشتم. وظیفه غلاف لایه هشتم جداسازی هر گونه شوکی از قلمرو زندگی افراد است. این شوک ممکن است روند رشد فرد را متوقف کرده باشد یا وجود آن دیگر ضروری نباشد. به عبارت دیگر میتوان گفت دیگر در خدمت آموزش روح نیست. این آگاهی برتر بیمار است که تعیین می‌کند چه زمان غلاف لایه هشتم به کار می‌آید، نه شخصیت تحتانی او. در اکثر موارد بیمار اصولاً از چنین تصمیمی آگاه نیست، ولی گاهی افرادی که در مورد تأثیرات قدرتمند این غلاف مطالبی شنیدند آن را درخواست می‌کنند. معمولاً این درخواست بی پاسخ باقی می‌ماند، زیرا راهنمایان هنگامی غلاف را به کار می‌برند که تشخیص دهند زمان مناسب فرا رسیده است. جدا کردن شوکی که مدت‌های مدید در حال وجود داشته عملی است که خود می‌تواند سبب ساز شوکی دیگر گردد. گاهی برای محافظت فرد از آزادی و احساسات رفیع مربوط به آن که پس از برداشتن شوکی ایجاد می‌شود، غلافی دیگر لازم است. ترتیب عمل غلافگذاری چنین است: قرار دادن غلاف در حاله بیمار توسط شفاگر، بیرون کشیدن شوک یا به عبارت صحیح‌تر موجبات خروج خود به خود آن را فراهم کردن، پر کردن حفره به وجود آمده از نور سرخ عشق بلا شرط و مسدود کردن محل عمل. پس از این اقدامات بیمار فرصت خواهد داشت تا شفا یابد و به سبکبالی حاصل از برداشته شدن بار سنگینی که سالیان سال با او بوده است عادت کند. تحمل آزادی آنگونه که ما تصور می‌کنیم ساده نیست. در حقیقت می‌توان گفت بسیار هراس‌انگیز است. در نهایت هنگامی که فرد جای شوک برداشته شدن را با تجربیات مثبت و سازنده تازه پر می‌کند، غلاف خود به خود از بین می‌رود. مراحل نصب غلاف روندی بسیار پیچیده است و معمولاً پس از پالایش کلی حاله و اندکی کار در سطح کلیشه‌ای قابل انجام شدن است. تصمیم در مورد به کارگیری غلاف هرگز به عهده شفاگر نیست، بلکه این وظیفه راهنمایان است. ظاهر این غلاف همچون شیئی نورانی، صاف و آبی رنگ است. این غلاف بسیار شفاف است و پشت آن به راحتی قابل مشاهده است و قطر آن به اندازه دهانه پایینی چاکرایی است که درست بالای شوک قرار دارد و در ریشه چاکرا نصب می‌گردد. شفاگر با دست چپ خود روزنه‌ای می‌گشاید تا غلاف در جای خود مستقر گردد. برای این کار حوزه انرژی دست به عمق بدن بیمار نفوذ می‌کند تا به ریشه چاکرا برسد و دست راست آن را به آرامی در جای خود قرار می‌دهد. راهنمایان بر این عمل نظارت می‌کنند. غلاف از محدوده لبه تحتانی چاکرا بیرون زده و تا روی منطقه شوک زده پیش می‌رود و جزئی از آن از بدن بیرون می‌ماند. انتهای تحتانی آن باز می‌ماند تا معبری برای خروج شوک از حاله فراهم گردد.
دست چپ غلاف را نگاه می دارد و تا پایان کار و خروج شوک از حال نباید حرکت کند، زیرا وظیفه آن جدا کردن بخش فوقانی حاله از قسمتی است که شوک قرار دارد. به علاوه این دست در حکم معبر ورود راهنمایان معنوی است. در حین عمل بیمار، راهنمایان معمولاً او را برای حفاظت و تعلیم از جسم خارج می کنند. هنگامی که غلاف در محل مورد نظر مستقر شد، شفاگر دست راست خود را در زیر آن قرار می دهد و با آگاهی انرژی شوک ارتباط برقرار می کند و با یادآوری پیوند آن با خداوند آن را به بیرون آمدن تشویق می کند. این شیوه درمانی که در سطوح بالای حاله انجام می شود، با تخلیه موانع انرژی از لایه‌های تحتانی حاله تفاوت بسیاری دارد. در اینجا شفاگر با اقدام به نصب غلاف و ارتباط مستقیم با آگاهی انرژی شوک مورد نظر معبری برای خروج آن فراهم می کند. شوک مذکور در واقع به میل و اراده خود خارج می شود. چنانچه شوک را مجبور به خروج کنیم، عمل متوقف می شود و شفاگر باید از ابتدا آغاز کند. در عوض با این روش شوک به طور تمام و کمال خارج می شود. موانع موجود در لایه‌های تحتانی حوزه بسیاری از اوقات علائم انرژیک همین شوک‌ها هستند و نمی‌توان آنها را به عنوان انرژی اصلی شوک به حساب آورد. به تعبیر دیگر، در سطوح برتر با شوک به گونه‌ای برخورد می‌شود که گویی وجود مستقلی دارد، زیرا در واقع جزئی از انرژی آگاهی حوزه انرژی شده است. در سطوح برتر با شوک به گونه‌ای برخورد می شود که گویی وجودی مستقل است، زیرا در واقع جزئی از انرژی آگاهی حوزه انرژی شده است. با خروج شوک از حوزه تمام آثار آن نیز خارج می شود و درگیری بیمار با آن به پایان می رسد. غلاف باعث می شود تحولات بعدی که در اثر خروج شوک در زندگی بیمار به وجود می آیند به آرامی رخ دهند. با خروج شوک راهنمایان آن را برمیگیرند، همراه با عشق بدان نور میتابند. سپس حفره به وجود آمده با نوری زرین یا سفید داغ می شود و از نور سرخ عشق بلا شرط پر می شود. سپس این حوزه جدید سرخ رنگ که هنوز زیر غلاف قرار دارد به حوزه اطراف خود پیوند می خورد. روزنه خروجی انتهای غلاف با نور زرین مهرموم می شود و در جای خود باقی می ماند. سپس شفاگر دست خود را بر می دارد. او انرژی دست راست را به آرامی به محلی که دست چپ قرار دارد سرازیر می کند و بدین وسیله دست چپ خود را آزاد می کند. آنگاه دست چپ به کار می افتد و محل بازسازی شده را با سایر بخش‌های حاله پیوند می زند. برای اتصال حوزه به میدان انرژی بخش فوق، شفاگر دست چپ خود را با ملایمت در امتداد بالای حاله به حرکت در می آورد. سپس شفاگر معبر عمودی جریان انرژی را در حاله تقویت می کند. وی برای این کار نور زرین را در این امتداد هدایت می کند. در این لحظه به آرامی به جسم خود باز می گردد. کار شفا را می توان در اینجا خاتمه یافته تلقی کرد. شفاگر می تواند برای افزایش آرامش بیمار به لایه ششم بپردازد یا در سطح هفتم کار را به اتمام رساند. در چنین عملی بیشترین کوشش من صرف ترغیب شوک به خروج از حوزه می شود. طبیعت این عمل با مکش یا بیرون کشیدن شوک یا وارد آوردن ضرباتی برای سست کردن پیوندهای آن با حوزه تفاوت بسیاری دارد. رساندن آگاهی به سطح مرتبه هفتم و باقی ماندن در آرامش کامل و هماهنگی کامل با مشیت الهی بسیار دشوار است. شفاگر باید همراه با نفسهای کند و طولانی ذهن خود را بر تسلیم به مشیت الهی متمرکز نماید. در بطن یکایک سلولهای بدن یا ذرات وجودی انسان بارقه الهی نهفته است. این بارقه بدون کمترین تخطی از مشیت الهی پیروی می کند. شفاگر باید در جوار این بارقه قرار گیرد. به عبارت دیگر، من باید خود را در
جوار شوک قرار دهم، با انرژی آگاهی آن ارتباط برقرار کنم و در عین همسویی با مشیت الهی با یکایک سلول های شوک مذکور یا بدن یادآوری کنم که حامل بارقه الهی است. باید به آن یادآوری کنم که بارقه الهی نور و خرد است و بنابراین بی وقفه جاری و با مشیت کیهانی همسو است. این کار ساده ای نیست. در ابتدا مایل بودم آن را با توسل به زور خارج کنم. مفهوم چنین عملی این است که اراده من سد راه اراده الهی شده است که این نیز به نوبه خود نشانگر سقوط من می بود. این عمل موجب خروج سریع راهنمایان از حوزه من می شد و در نتیجه سراسر بدنم دچار لرزش می شد. آنان یا به نشانه تذکر حوزه مرا ترک می کردند یا تحمل ارتعاشات پایین مرا نداشتند. سپس همگی ناچار بودیم از ابتدا آغاز کنیم. غلاف لایه هشتم هنگامی مورد نیاز است که بیمار تاب تحمل آزادی حاصل از خروجی شوکی را که عمری با او همراه بوده است نداشته باشد. تحمل آزادی حاصل از خروج شوکی را که عمری با او همراه بوده است نداشته باشد. چنین بیماری معمولاً مایل است حفره خالی شوک را با تجربیات ناخوشایند دیگری پر کند. یک بار شخصاً شاهد چنین واقعی بودم و بسیار شگفت زده شدم. در پایان یکی از جلسات شفاگری هنگامی که بیمار در حال پوشیدن کفش‌های خود بود، ناگهان در برابر دیدگان من حوزه زرین بازسازی شده از او جدا شد و به کناری افتاد. با شگفتی از خود پرسیدم چگونه با این سرعت چنین کاری را انجام داد. می‌خواستم او را بلافاصله بر روی تخت بازگردانم، ولی دریافتم که این کار درستی نیست و مسئله دیگری نیز در میان است. چندی بعد از این ماجرا امانوئل که آموزگار معنوی یکی از دوستانم به نام پت بود به من گفت که آن بیمار خود می‌دانست که برای روبرو شدن با آنچه که درخواست کرده بود و ابعادی از زندگی که پس از شفا با آن مواجه می‌شد آمادگی و تحمل لازم را نداشته است. او به خوبی می‌دانست که بدین ترتیب میبایست با مصائب بسیار رنجاوری روبرو گردد. اندکی پس از این تجربه استفاده از غلاف را آموختم. به علاوه دریافتم که نمیتوان به این بیمار به خصوص در مورد شفای مجدد توصیه‌ای بکنم، زیرا او بدین ترتیب با تصمیم منفی خود رو در رو می شد و این احتمالاً اوضاع را وخیم‌تر می کرد. اینک تنها باید صبر کنم تا او به اراده خود در عالم درون در جایگاهی قرار گیرد که روبرو شدن با مشکلات زندگی را به اراده خود برگزیند. شاید آنگاه به سراغ من آید و من به اتفاق راهنمایان معنوی فرصتی بیابیم تا غلاف محافظ را در حاله او نصب کنیم. این غلاف او را از گزند برداشته شدن شوک درونی حفظ می کند. سپس با گذشت زمان غلاف جذب می شود و او می تواند به آرامی آزادی نوین را در زندگی خود بپذیرد. در شکل 2222 تصویر جالب توجهی از عمل غلاف دیده می شود. این بیمار که من او را بتی می نامم به کسب اشتغال داشت. او بیمار یکی از پزشکان بود. وی که در 3 سالگی مادر خود را از دست داده بود، هنگامی که مدتها قبل به نزد من آمد حتی چهره مادرش را به خاطر نداشت و هیچگاه تصویری از او ندیده بود. با آغاز روند درمانی او تا حدودی با تصویر مادر خود آشنا شد و به تدریج رابطه و پیوندی مجدد با او برقرار ساخت. این تحول مناعت طبع او را افزایش داد، زیرا مادرش برای او به واقعیتی مبدل شد. بتی هرگز نتوانسته بود مادر خوانده‌اش را بپذیرد.
وقایع فوق موجب برقراری روابط صمیمانه تری بین این دو نیز گشت. رنج فقدان مادر حقیقی در سینه او سنگینی می کرد. روزی پس از سالها مراقبت از من پرسید که چرا هرگز به شفای او نپرداخته بودم. گفتم فقط به این دلیل که کاملا سالم هستی. در همان لحظه راهنمایان من به غلاف جدیدی اشاره کردند که نصب آن را به تازگی آموخته بودم. بنابراین دیدار بعدی ما برای انجام شفا صورت گرفت. پس از پالایش کلی و آزادسازی انسدادهای انرژی مرده در حاله و بازدید از لایه کلیشه‌ای که به عملی نیاز داشت، راهنمایان پیش آمدند تا برای خروج شوک فقدان مادر از حاله او عمل غلافگذاری را آغاز کنند. هنگامی که مادر او در هیبت روح ظاهر شد، کاملا جا خوردم. او مورد حمایت راهنمایان خود بود و شوک محبوس در حوزه انرژی بتی را به جای راهنمایان او با عشق دریافت کرد. شکل 22-21. در همین اثنا راهنمایان بیمار او را برای محافظت و آموزش از کالبد خارج کرده بودند. آنان در مرحله بعدی حفره به وجود آمده را با نور سرخ عشق پر کردند. سپس بخش تحتانی غلاف با نور زرین مهرموم شد و منطقه جدا شده با بخش فوقانی و تحتانی خود پیوند خورد. آنگاه جریان عمودی را تقویت کردم. مقارن با این زمان که ما به کار مشغول بودیم، مادر بتی شوک خارج شده را با نور سفید پالایش کرده بود. ب. شفای کالبد نهم هاله. من در مورد این مرحله از شفا چیز زیادی نمیدانم. هنگامی که کار راهنمایان را در این مرتبه تماشا می کنم، به نظر می رسد یک سمت تمام کالبدهای بیمار را به انضمام حوزه های انرژی مربوطه از او جدا می کنند و کالبدهای نوینی را جایگزین می کنند. تمام این وقایع با نوری بلورین روشن می شوند و قابل رؤیت می گردند. در نتیجه این عمل بیمار سریعاً بهبود می یابد. من حدس می زنم که این مرحله از شفا در واقع حلول مجددی در کالبد قبلی است، بدون اینکه فرد ناگزیر به عبور از مراحل تولد، کودکی و سایر تجربیات زندگی باشد. تاکنون چند بار شاهد این عمل بودم. دسته های راهنما. گاه چنین به نظر می رسد که در طبقات مختلف گروه های گوناگونی به فعالیت مشغولند. گاهی نیز گویی گروهی واحد در تمام مراتب به درمان اشتغال دارند. راهنمایانی که در سطوح مختلف فعالیت می کنند ظاهراً ویژگی های متفاوتی دارند. گروهی که در طبقه اسیری مستقر هستند در درجه اول به مقولات مربوط به عشق و قلب می‌پردازند. آنان بسیار دوست داشتنی، آرامبخش و حامی بوده با لحنی شاعرانه سخن می‌گویند. آنان عشق ورزیدن به خویش علیرغم خطاها و آلودگی‌ها را به ما می‌آموزند. گروهی که در سطح اتری و اتری کلیشه‌ای کار می‌کنند بسیار جدی و فعال بوده به کار خود عشق می‌ورزند. آنان عهدهدار کمال و سلامت کالبدهای تحت پوشش خود هستند و با اینکه دارای عواطف زیادی نیستند، اما بسیار دلسوز و پذیرا میباشند. لحن سخن این گروه صریح‌تر از گروه قبلی است. متصدیان نصب غلاف در مرتبه هشتم حسی با شکوه از پذیرش و شکیبایی را القا می کنند که با عشق ملازم است. درک ساکنین مرتبه نهم
بسیار دشوار است، اما می توان گفت شخصیت معینی ندارند. دستور کار جلسه شفا: برای کمک به نوآموزان شفاگری بار دیگر مراحل کار را مرور می کنیم. در ادامه یکی از جلسات شفا را تحلیل می کنیم. بدین وسیله خواهیم دانست که چه وقت فعال باشیم و چه وقت به افزایش تمرکز شخصی بپردازیم. 1. پیش از ورود بیمار به مطب خود را با نور هماهنگ کنید و با استفاده از روش‌های ذکر شده چاکراهای خود را بگشایید. 2. به دلایل بیمار برای حضور در مطب گوش دهید. چرا او شما را برگزید؟ چه کاری از شما ساخته است؟ با منبع اطلاعات در درون خود رابطه برقرار کنید. 3. اندکی در مورد کاری که می‌خواهید انجام دهید توضیح دهید. 4. مسیر انرژی را در حوزه او بررسی کنید و موانع انرژی را شناسایی کنید. انسدادهای اصلی کدامند؟ او انرژی خود را به چه طریق مصرف می کند؟ چگونه آن را منحرف می کند؟ عوارض این انحراف بلند مدت چیست؟ سپر دفاعی اصلی او چیست؟ به فصلهای 9، 10 و 12 مراجعه کنید. 5. به وسیله آونگ چاکراهای بیمار را معاینه کنید و نتایج را ثبت نمایید. فصل 10. 6. خود را با نور تنظیم و هماهنگ کنید. از نتیجه کار اطمینان حاصل کنید. حوزه انرژی خود را با حوزه بیمار هماهنگ کنید. چنانچه هنوز از حضور راهنمایان خود مطلع نگشته اید، در این مورد اطمینان کسب کنید. در طول جلسه هر از چندگاهی به طور منظم خود را مجدداً با نور راهنمایان و حوزه انرژی بیمار هماهنگ کنید. 7. به مراکز مربوط به شبکه خورشیدی که در کف پای بیمار واقع هستند انرژی دهید و عکس‌العمل‌های چاکراها را قرائت کنید. برای این کار به موازنه انرژی بین مراکز استدلال، اراده و عواطف توجه کنید. کانون‌های انرژی را که مسدود هستند بیابید. چاکراهای باز را که فرد در هنگام مواجهه با مشکلات به کار می‌گیرد و از طریق آنان می‌توان چاکراهای بسته را گشود بیابید. مشکلات و اختلالات اصلی را پیدا کنید. حتی الامکان اطلاعات مربوط به سطوح روانی را جمع آوری کنید. علت اولیه بیماری او چیست؟ برای کمک به خوددرمانی بیمار باید به کدام یک از خصوصیات کالبدهای تحتانی متوسل شوید. به فصلهای 9، 10 و 12 مراجعه کنید. 8. چاکراهای کالبدهای تحتانی را پاک کنید و سراسر حوزه انرژی را بررسی کنید. چنانچه تازه کار هستید به بند 16 بپردازید. به کسب تجربه بیشتر در صورت لزوم بندهای 9، 10 و 11 را نیز اجرا کنید. 9. به تصفیه نخاع بپردازید. 1. مستقیما به مناطقی از بدن بیمار بپردازید که شما را به خود جلب می کنند. یکی از شیوه های گوناگونی را که می شناسید برگزینید. اینک وضعیت عاطفی بیمار را بررسی کنید. انرژی را به خود جذب می کند یا از لحاظ عاطفی آن را مسدود کرده است. با او همراه شوید. به همراه او به درون انسدادها سفر کنید. در نقاط مبتلا به راهنمایی آموزگاران خود گوش سپارید. 11.
موانع تعیین شده کالبدهای تحتانی را پاک کنید. 12. در اینجا در صورت آشنایی به لایه کتری یا کلیشه‌ای کتری بپردازید. 13. در لایه آسمانی نور سفید را مستقیما به کانون قلب بفرستید و با تحریک هیپوفیز ارتعاشات خود را افزایش دهید. هنگامی که ارتعاشات بیمار با شما در یک سطح قرار گرفت، به سطح بعدی بروید و همین عمل را تکرار کنید. ادامه دهید تا بخش مرکزی مغز منور شود. 14. در این هنگام چنانچه پیش از این در این مورد اقدام نکرده اید، می توانید موکلین یا فرشتگان همراه با بیمار را مشاهده کنید یا تصویر و پیام‌های مستقیمی را در رابطه با بیماری دریافت کنید. به آرامی رابطه را قطع و روزنه را مسدود کنید. 15. بالای سر بیمار بنشینید و با استفاده از هر دو دست جریانی قوی از ارتعاشات را از بطن سوم مغز به نخاع بفرستید. 16. اینک می توانید کالبد آسمانی و اسیری را به سمت خارج شانه کنید، به خصوص اگر بیمار مبتلا به افسردگی یا سرکوب خویش بوده است. 17. محافظ تخم مرغی را ترمیم و تقویت کنید. 18. به پهلوی راست بیمار بروید، مجدداً با لایه هفتم ارتباط برقرار کنید. بیمار و قدرت خوددرمانی او را ستایش کنید. 19. به آرامی تماس را قطع کنید. تمام روزنه ها را مسدود کنید و از بیمار دور شوید. برای بازگشت کامل به جسم چند دقیقه به خود فرصت دهید. انرژی شفابخش را در خود جاری کنید. خود را تقدیر کنید و هویت و تبحر خود را ستایش کنید. 20. اگر بیمار برای بازگشت به جسم خود به کمک نیاز دارد، پاهای او را در دست بگیرید و به کمک مکش انرژی او را به آرامی بازگردانید. 21. پس از هر جلسه شفا 2 لیوان آب زلال برای خود و بیمار بریزید و بنوشید. تحلیل جلسه شفا. به ترتیب چه وقایعی رخ داد؟ هر یک از مراحل شفا چگونه پیش رفت؟ کدام یک از مراحل ساده تر بودند؟ کدام یک دشوارتر بودند؟ 2. بند 4 دستور کار را تشریح کنید. 3. بند 7 دستور کار را تشریح کنید. 4. در درون شفاگر و بیمار چه رخ داد؟ آیا تمرکز خود را از دست دادید و در جایی که نیاز نبود انرژی را تلف کردید؟ چگونه؟ این امر را به ساختار شخصیتی شفاگر و بیمار ارتباط دهید. 5. دستاورد شفا را تشریح کنید. آیا به نور درون بیمار دست یافتید؟ خویش برتر بیمار دارای چه خصوصیاتی بود؟ چگونه از بیمار پشتیبانی کردید و او را از کالبد خارج نمودید؟ 6. بر اساس مطالب فوق چه مشکلی در شما وجود دارد؟ 7. نموداری از انرژی بیمار در قبل و بعد از شفا رسم کنید. 8. علت اولیه بیماری چه بود؟ چگونه با آن مقابله کردید؟ 9. بر اساس مطالب فوق در جلسه بعدی چه اقداماتی خواهید نمود؟ پیشبینی شما در این مورد چیست؟ از کجا به چنین نتیجه‌ای رسیدید؟ مروری بر فصل 22. 1. پیش از آغاز نخستین وظیفه شفاگر چیست؟ 2. منظور از جاری کردن انرژی و پالایش چیست؟ 3. پالایش
چه وظیفه‌ای بر عهده دارد؟ 4. هنگام جاری کردن انرژی به منظور پالایش آیا شفاگر رنگ‌های نور را به طور آگاهانه کنترل می‌کند؟ چرا؟ 5. چنانچه نخستین چاکرای شفاگر در لایه‌های تحتانی حال مسدود باشد، آیا قادر است در شفاگری به طور مؤثری از رنگ قرمز استفاده کند؟ چرا؟ 6. جهت پالایش در بیمار قلبی را تشریح کنید. چرا به این صورت انجام می شود؟ 7. فرایند پالایش یا تصفیه نخاع را تشریح کنید. 8. بین انرژی دهی با یک دست، دو دست مجزا و دو دست به هم چسبیده چه تفاوتی وجود دارد؟ 9. در درمان لایه پنجم اگر از دستورالعمل‌های راهنمایان پیروی نکنید و پیش از پایان یافتن کار دستان خود را حرکت دهید چه اتفاقی رخ می‌دهد؟ 10. 3 شیوه از طرق پاره شدن لایه هفتم را شرح دهید. به فصل 15 مراجعه کنید. 11. چنانچه موردی از پارگی در سراسر حوزه انرژی مشاهده شود، کدام یک از لایه‌ها را باید دوخت؟ 12. در پارگی لایه هفتم اگر برای دوختن آن به درون این لایه دسترسی نداشته باشید، آیا نشت انرژی به خودی خود متوقف خواهد شد؟ 13. آیا می توان به وسیله عمل پالایش حاله پاره‌ای را ترمیم کرد؟ 14. چرا بیمار هنگام پرداختن به لایه هفتم کالبد خود را ترک می کند؟ 15. در درمان به وسیله نور سفید چگونگی تمرکز انرژی و آگاهی را توضیح دهید. کانون تمرکز شما کجاست؟ چگونه حوزه بیمار را معاینه می کنید؟ 16. فرایند شفا در هر یک از سطوح حاله را شرح دهید. 17. غلاف محافظ لایه هشتم چیست؟ وظیفه آن چیست؟ تصمیم گیری در مورد استعمال آن با چه کسی است؟ 18. در پایان شفا برای قطع پیوند با بیمار چه مراحلی را طی می کنید؟ 19. چه تفاوتی بین مجرا شدن برای شفا و مجرا شدن برای دریافت اطلاعات وجود دارد؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 20. شفاگر حقیقی کیست؟ فصل 23. شفا به وسیله رنگ‌ها و اصوات. شفا به وسیله انوار رنگین، تبدیل رنگ‌ها. بسیاری از اوقات حفظ رنگی خاص در حاله شفاگر ضروری است. این عمل در ضمن به معنی حفظ سرعت فرکانسی به خصوص در حوزه و برقراری آن در تمام طول درمان نیز می باشد. باید حساسیت شما به قدری زیاد باشد که هرگاه فرکانس به خصوصی مورد نیاز بود آن را تشخیص دهید و در حوزه خود ایجاد و حفظ نمایید. در فصل‌های پیشین در مباحث مربوط به شفای لایه‌های کلیشه‌ای اتری و کتری، حفظ نور زرین، صعود به فرکانس‌های مربوط به سطح ششم یا آسمانی و حفظ رنگی به خصوص برای تصفیه نخاع و شارژ چاکرا مثالهایی در مورد حفظ رنگی به خصوص در حوزه ذکر شد. در برخی از موارد ممکن است به درخواست راهنمایان مجبور باشید نور رنگی به خصوصی را در هر زمان یا مکانی از خود عبور دهید. در چنین مواردی باید رنگ به خصوصی را در حوزه خود حفظ کنید. در فصل قبلی گفتیم که تولید ارادی هر رنگ در حوزه برای درمان بیمار محتاج تمرین و ممارست فراوانی است.
در مورد نوآموزان، یادگیری انتقال و تعویض رنگ‌ها پیش از تمرین کنترل نوع رنگ بسیار اهمیت دارد. اکثر پاکسازی‌ها بدون کنترل رنگ انجام می‌شوند. بعدها در هنگام شفا راهنمایان از شما می‌خواهند که رنگ خاصی را در حوزه خود ثابت نگاه دارید. بنابراین چنانچه کنترل رنگ‌ها را نیاموزید، به احتمال قریب به یقین با ایجاد تغییر در حوزه خود به طور ناخودآگاه در رنگ مورد نیاز اختلال ایجاد خواهید کرد. بنابراین باز هم تکرار می کنم که باید قادر به تثبیت هر رنگ خاصی در حاله خود باشید. دلورس کریگر در کتاب سرانگشت شفابخش در مورد تبدیل رنگ‌ها تمرینات مؤثری را ارائه می دهد. اساساً باید معنای بودن در رنگ بخصوصی را بیاموزید. در اینجا صحبت از تجسم رنگ و تصویرسازی مطرح نیست. اگر به قرمز، سبز یا آبی بیاندیشید، رنگ زرد را تولید می کنید. شفاگران به این عمل زردسازی می گویند، زیرا در هنگام تفکر زرد می سازیم. بسیاری از مبتدیان زردسازی می کنند. برای تولید آبی باید آبی باشید. باید ببینید که این برای شما چه مفهومی دارد. برای یافتن مفهوم حضور در آبی باید خود به آزمایش و تجربه بپردازید. تمریناتی برای کنترل رنگ‌های ارسالی به بیمار. هنگامی که لباسی آبی رنگ به تن می‌کنید یا نور آبی شیشه‌های الوان کلیسا بر شما میتابد، چه احساسی دارید؟ آبی برای شما چه مفهومی دارد؟ در اینجا نیز باید از حسی استفاده کنید که به آن بیشتر مانوس هستید. دیدن، شنیدن یا لمس کردن، کدام یک در دستیابی به اطلاعات محیطی بیشتر مورد استفاده شما قرار می‌گیرند؟ آبی را چگونه می‌بینید؟ می‌شنوید و یا لمس می‌کنید؟ منشوری تهیه کنید و آن را در مقابل پنجره بیاویزید. انگشتان خود را در برابر هر یک از رنگ‌های نور تجزیه شده قرار دهید. هر رنگ چه احساسی را در شما به وجود می‌آورد؟ شیشه، سلفون یا کاغذهای رنگی تهیه کنید و آنها را در برابر نور خورشید بگیرید. رابطه خود را با هر رنگ کشف کنید. قطعاتی هماندازه از چوب، کاغذ یا هر جنس دیگر را که دارای رنگ‌های مختلف باشند در جعبه‌ای ریخته مخلوط کنید. با چشمان بسته 2 قطعه را بردارید. چشمان خود را باز نکنید. رابطه خود را با رنگ‌های این قطعات بررسی کنید. چه احساسی دارید؟ این احساس را دوست دارید یا آن را ناخوشایند می‌دانید؟ اصولاً آیا احساسی دارید؟ انرژی می‌گیرید یا از دست می‌دهید؟ این قطعات را در مواضع مختلف بدن خود قرار دهید. آیا پوشیدن آن را دوست دارید؟ با چشمان بسته ببینید کدام رنگ را بیشتر می‌پسندید. در صورت تمایل می‌توانید حدس بزنید. چشمان خود را باز کنید. اکنون از حجم اطلاعاتی که در مورد ارتباط خود با هر یک از این رنگ‌ها دارید شگفت زده می‌گردید. اینک در میابید که در مورد تأثیرات رنگ‌ها تا چه حد اسیر پیش‌داوری و تعصب بوده اید، اما در عمل نتایج دیگری به دست آمد. از دوستی کمک بگیرید. دستان یکدیگر را بگیرید و هر یک به نوبت رنگ به خصوصی را به سوی دیگری منعکس کنید. آیا او رنگ مورد نظر شما را تشخیص می‌دهد؟ تمرین و باز هم تمرین. به یاد داشته باشید که برای انعکاس رنگ قرمز باید چاکرای اول پاک شود، برای نارنجی چاکرای دوم و الی آخر. پیش از آغاز این تمرینات پاک کردن چاکراها ضروری است. تمرینات مربوط به پاکسازی چاکراها در فصل 21 ارائه شده اند. مفهوم هر یک از رنگ‌ها در حوزه انرژی. بسیاری از افراد از من میپرسند حاله من چه رنگی دارد؟ سپس میپرسند مفهوم این رنگ چیست؟ بسیاری از مردم به نزد حاله بینان میروند و آنان میگویند
حاله تو چنین و چنان است و دارای فلان رنگ است و مفهوم این رنگ چنین می باشد. همانطور که دیدید من معمولا چنین کاری نمی کنم. اگر کسی در مورد رنگ حاله خود بپرسد معمولا می گویم در کدام لایه، یا صرفاً رنگ‌های غالب در لایه‌های ساختاری را قرائت می کنم و با جملاتی این چنینی پاسخ می دهم: در اصل آبی با کمی زرد و ارغوانی. یکی از همکاران من به نام پت دوویلاتیز که مجرای راهنمایی به نام ایمانوئل است، راهنمای لایه روح را قرائت می کند. ایمانوئل بخشی از لایه روح در حاله بیمار را به او نشان می دهد که به تکلیف او در زندگی مربوط است. این رنگ ها از نظر پت مفهوم ویژه‌ای دارند و او هر یک از آنها را تفسیر می کند. مفهوم هر رنگ از دیدگاه پت در جدول 23.1 درج شده است. در استفاده از این جدول به یاد داشته باشید که برای تعبیر هر یک از رنگ‌ها باید به همان لایه‌ای رجوع کنید که مورد نظر پت است. برای قرائت رنگ‌های لایه روح، ذهن خود را به وسیله مدیتیشن عمیق خالی کنید. سپس مشاهده رنگ‌های این لایه را درخواست نمایید. با اندکی تمرین این رنگ‌ها بر روی پرده ذهنی شما نقش می‌بندد. احتمال دارد همراه با رنگ‌ها قالب‌ها یا اشکالی را نیز مشاهده کنید. برای کمک به درک مفهوم رنگ‌ها می‌توانید تصاویر مربوطه را نیز برای بیمار تشریح کنید. اگر رنگ قرمز را می‌بینید، معنای آن شهوت و عواطف شدید است. ترکیب رنگ گلی با این رنگ نشانگر عشق است. قرمز خالص به معنای خشم رها شده یا ابزار شده است. قرمز تیره به معنی خشم فرو خورده است و نارنجی متمایل به قرمز از شهوت جنسی حکایت می کند. رنگ نارنجی نشانه جاه طلبی است. زرد نشانه هوش است و سبز نشانه کثرت انرژی شفابخش در فرد است. آبی رنگ مخصوص معلمین و افراد حساس است. ارغوانی نشانه پیوند عمیق با روح الهی است. ارغوانی روشن نیز به روح کل و سفید به حقیقت اشاره دارد. طلایی علامت پیوند با خداوند و خدمت به خداوند همراه با عشقی خدایگونه است. نقره‌ای نشانه استعداد ذاتی فرد در برقراری ارتباط با دیگران است. سیاه مخملی مانند سیاه چاله‌های فضایی نماد دروازه‌های ورود به ابعاد برتر هستی میباشند. زرشکی نشانه اقدام به انجام دادن تکلیف ازلی است. سیاه مطلق نشانه فقدان نور یا فراموشی مفرط خویش حقیقی است که به سرطان منجر می شود و در سطح روح نماد جاه طلبی ارضا نشده می باشد. رنگ ها در جلسه شفاگری. تمام رنگ های رنگین کمان در شفا به کار می روند. هر رنگ در حوزه انرژی تأثیری منحصر به فرد دارد. واضح است برای شارژ هر یک از چاکراها می توان رنگ مربوط به آن را به کار برد. قرمز برای شارژ حوزه، سوزاندن ریشه سرطان و گرم کردن مناطق سرد به کار می رود. نارنجی حوزه را شارژ می کند. قابلیت جنسی را افزایش می دهد و سیستم ایمنی را تقویت می نماید. زرد در پاکسازی ذهن آشفته و بهبود عملکرد ذهن خطی مؤثر است. سبز به عنوان هماهنگ کننده‌ای کلی و شفاگر تمام بیماری‌ها به کار می رود. ارغوانی پیوند انسان با روح را افزایش می دهد. نیلی چشم سوم را می گشاید. قدرت تجسم را افزایش می دهد و منطقه سر را پالایش می نماید. سفید حوزه را شارژ می کند. مولد آرامش و راحتی بوده درد را تسکین می دهد. طلایی در بازسازی لایه هفتم و تقویت شارژ حوزه به کار می رود. سیاه مخملی بیمار را به فیض، سکوت و آرامش الهی می رساند.
این رنگ در بازسازی استخوان‌هایی که در اثر سرطان یا سایر انواع شوک‌ها پوک شده اند به کار می‌رود. آبی متمایل و ارغوانی در درمان بافت‌های عمیق یا سلول‌های استخوانی تسکین دهنده درد است. به علاوه این رنگ حوزه انرژی بیمار را برای برقراری ارتباط با تکلیف زندگی وسعت می‌بخشد. من معمولاً در هنگام شفا رنگ حوزه خود را کنترل نمی‌کنم، بلکه آن را در خود حفظ می‌کنم. در موارد نادری آگاهانه رنگ به خصوصی را به سوی بیمار می‌فرستم. جدول 23.2 نشان دهنده رنگ‌های مختلفی است که در شفا مشاهده کردم و موارد استعمال هر یک توسط راهنمایانم را ذکر می‌کند. در هر یک از سطوح حاله جاری ساختن رنگ خاصی چاکرای مربوطه در همان سطح را شارژ می‌کند. در جامعه ما به دلیل ذهنگرایی و اتکا به استدلال و هوش معمولا رنگ زرد در شفا تأثیر چندانی ندارد. در مقایسه با روش مرسوم به کارگیری رنگ‌ها توسط شفاگران که در فصول قبلی تشریح شد، راهنمایان من رنگ‌های ارغوانی و نقره‌ای را به گونه‌ای متفاوت به کار می‌گیرند. هر بار که موجودات زنده ریزی را در حاله بیمار مشاهده کردم، برای بیرون کشیدن آنان ابتدا ارغوانی روشن و سپس نقره‌ای به کار رفته است. نور ارغوانی روشن با ورود به حوزه انرژی موجب ارتعاش سریع این ذرات می‌گردد و آنان را آشکارا بی‌رمق می‌کند. اگر این نور تمام آنان را تحت تأثیر قرار ندهد، راهنمایان غلظت و فرکانس نور را افزایش می‌دهند. به سراغ نور نقره‌ای می‌روند. به نظر می‌رسد که این جریان مهیب ذرات را از جا می‌کند. سپس با معکوس شدن جهت جریان از طریق بدن من، نور نقره‌ای و ارغوانی کاملاً به بیرون از حوزه بیمار مکیده می‌شود و موجودات ریز را به همراه این انوار خارج می‌کند. این اقدام تا حدودی شبیه مکش نور توسط جاروی برقی است. در یکی از موارد من با این روش خون بیماری را که به سرطان خون مبتلا بود پالایش کردم. نتیجه آزمایش خون که فردای آن روز انجام شد منفی بود. این تنها موردی بود که در تایید روش خود از آزمایش‌های کلینیکی کمک گرفتم. روزی در یکی از جلسات تبادل انرژی تأثیر نور آبی متمایل به ارغوانی را بر روی یکی از همکارانم آزمایش کردم. دانیل از مؤسسه بدنسازی ساختاری واقع در سانتا باربارای کالیفرنیا مدتی بود که بر روی بافت‌های عمقی من کار می‌کرد و کلاس‌های مرا نیز اداره می‌نمود. در این دوره ما به طور آزمایشی روش کنترل رنگ‌ها را با تخصص او تلفیق می‌کردیم و آثار آن را بررسی می‌نمودیم. هر بار که او موفق به کنترل و حفظ شعاع نیرومند آبی ارغوانی که از سر انگشتانش برمیخواست میشد، میتوانست بدون ایجاد درد به عمق بافت‌های ماهیچه‌ای من نفوذ کند. در حین کار چنانچه تمرکزش برهم میخورد و کنترل رنگ را از دست میداد، دردی در عضلاتم میپیچید. کنترل رنگ در کارایی روش او تأثیر بسزایی داشت، زیرا بدین وسیله به عمق بیشتری نفوذ میکرد و عمل تصحیح مسیر ماهیچه و استخوان را بهتر انجام میداد. یک بار موفق شد به استخوان برسد و با حفظ اشعه مذکور توأم با نور سفید توانست انحرافی جزئی را در استخوان من ترمیم کند. من با استفاده از حس برتر جریان کار را زیر نظر داشتم و می توانستم تصحیح جهت سلولهای استخوان خود را به چشم ببینم. احساسی که در اثر این عمل در جسم من به وجود آمد بی نهایت لذت بخش بود. هیوآن رابطه این انحراف را با نحوه تأثیر جریان الکتریکی در دوران رشد استخوان برایم تشریح کرد. تأثیر فشار الکتریکی در استخوان بدین شرح است که هنگامی که بر بافت استخوان فشاری اعمال می شود، مثلا در هنگام راه رفتن،
جریان الکتریکی ضعیفی در طول استخوان به وجود می آید. سپس استخوان در امتداد انتشار این جریان سریعتر رشد می کند. چنانچه در راهپیمایی فشاری غیرعادی بر استخوان وارد آید، رشد استخوان در جهت فشار ناهنجار منحرف می شود. انحراف اولیه استخوان من در اثر یک سانحه اتومبیل به وجود آمده بود. مداوای دانیل انحراف جزئی مذکور را برای همیشه از استخوان ران من محو کرد. در مقطع معینی راهنمایان توصیه کردند که استفاده از نور سیاه را آغاز کنم. این در نظر من پیشنهادی غیر معمول بود، زیرا معمولا رنگ‌های تیره در حال نشانگر بیماری هستند، اما منظور آنان رنگ سیاه سرطانی نبود، بلکه به سیاه مخملی اشاره می کردند که مانند پارچه مخمل برق می زند. آن را می توان به حیات بالقوه درون رحم تشبیه کرد. این راز سیاه وجه ناشناخته مؤنث است که در درون همه ما وجود دارد و سرشار از نیروی تفکیک نشده حیات است. یکی دیگر از طرق وحدت یافتن با خداوند، البته در اینجا بدون شکل قالب یا فردیت، غوطه‌ور شدن در خلأ سیاه مخملی است. غوطه‌ور شدن در این خلأ یعنی در سکوت و سکون نشستن و با تمام وجود و بدون ذره قضاوت مطلقاً حضور داشتن، یعنی ورود به جهان فیض و به همراه بردن بیمار با خود، یعنی پذیرش تمام و کمال هر آنچه در لحظه وجود دارد. من، هیوآن و سایر راهنمایان شفاگر غالباً همراه با بیماران مبتلا به سرطان یا هر بیماری خطرناک دیگر در این جایگاه می نشینیم. هر بار 1 ساعت تمام در این موضع قرار می گیریم. این اقدامی بسیار شفابخش است و بین بیمار و خالق وحدت برقرار می کند. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان میرسه. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید و اگر این بخش براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت را گسترش بدید. تا درودی دیگر، بدرود.